Ja. میکنه. از مارشگاه نوشتیم دو خیلی جیرونی بود. خاطر چه 2 سالش نپیر قرمیرش. لطفی چیزی لطفی هستی باعث کی؟ باش گفت آمد سینه. خب. دیگه شامال اعصابت بود چه دست بارت خشکی بود. آزمایش ژنتیک چند با حتما بری؟ مطمئن بود مریضی دویت نرود. نه. به دو دارو دام. به تا چه روده دوباره بیو. آزمایش هم با بری. خب. جیرون آزمایشش خیلی جیرون. با هم اسپان آزمایش بی انجام بی. همون اسپان. نیستی غیر از کلاس گیتی بخواد چه؟ هیچی نخرام داروی خرام بهتری بود. هیچی. من میشه رفت نکن. ها با شوکو میهون سالم. 11 نباب زنی. تا یه سری گنجال نری دوشی دوش شده شانه بی. من خب نبود. از من نمیاد. هر هایی بزنیم. اون نه خدایی خوشگلی. ها بیشتر چیزی شده. نه گوسته نه ستا خود و قند باز چه گذار خورده. قند بیار. چند بار بری کنه میرسا چند بار بری گنجال؟ ها تو سر بهار بری کنیم. فقط بهار؟ غیر بهار هم چه بید؟ گنجال بخیر. اینش میخوای یا همین تو؟ یه زیاد داریم. رای چند تا رو بده. زهری میره جزیره. دیش کن. باید که در دامون تیو. بفرما آزانی تیو. من خرم
او او آب تبع او التاي نبيهم صامنا او ده شيو او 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 محمد زي دومه رو توش دوش نوما شیلن لا مش كانت نوم ما خفتنا اصلي بيجو بيو اعصابهم قدیم ازم بیاته رفتن دا بیا موقع میدارم چیزی خوش ناشی بکنن دا برسی اعصابهم هيجوا خاص برو شاركو يعني إذا بتاعش خاص برو مدخلات يوم لا لا بتفكر بنوم مدخلات يوم
هایبرید نیسته. موتور نیسته؟ نیست زیرو. نه. Sotto dado? نه پیروزه که فرده چونده. Começou. Minha mulher não sabe me ligar. Tá vendo aqui? Ne? Devamlı kontağında. Nasıl? Düş. Koordinatı kadar nasıl? Ne yapıyorsun? Oradan değil. Sen. Ama böyle de. Süper. من یعنی بخرم یا Gosta de o carro que eu fecho. Zena Sara gosta de. Saru zani o carro que fecho que não dá. Öyle misin? Não, o que faz é não. Bana koordinatı işte mutlu nefsat mı? Ne tem? Widzisz tu? Tu serdy. Burada jest trudno. Passar a boca, vocês curtem.
وقت نداریم است. نه والا. واسه امید بیا آسو بیا باسش کن. ظروف نیمه تابلو کنش؟ سلام. Vittorio, come ci va su? Così? بابا دومتر. خیلی چی می‌کنی؟ ای. ما توی زور نخوابه Hope to all the taboo. هذا قدر
فزن زیرانی گوشی نه ساده یم. من پوسته چی داخل برو کن؟ خب تو بیاو میتونی بیاو من جارو نیست برو. That's it. Oh? خب ایسی تو من نگاه خیلی رو بشو برام خیلی رو بشو بلیش کن خب اگرام ما یا مقاش یا خیلی رو بشو بلیش کن برای ساعت کن دیگه بچون کن هایین خیلی رو بشو کن نگاه خلاص خواه بود یک لحظه دیگه تا زانه بلو بود تا بوتل پاک کنیم لحظه آدارو بیا یه سایی کن یا بالا بشی ست دریا
بیا چه بخ نه برای غسل بخیر یلا خردی شویه چیشو خردم بیا بالا چه بخیر بیا میگم با هم اصلا درمان مریضی داریم ورد نکن چه مریضا بید تو نه برخواه اصلا به یارم نیای تا همه شهرهای مفید تا آزمایش نریخ مطمئن نیزی نه برخواه فقط به یارم چی بتبین قطعی چند تا آزمایش به اون برگشت امید بودیم خب بیا هیچ نرانه پا نه برخواه امید رو تای خلایه هیچی نیست دیگه اتسایی بخواه خوبه بود انشالله خط نران مکن من إيه في جاي مرة دعاكم إيه خلق هيك مشكلة بس هر شهر من الآن هر ما تجري على هم تشارش إيه خلق ببلا أنا تسبونا ودي شو زایی؟ هيدا عزيزو هيدا قلبي تجبرها کدایشه؟ دوش علانية عزيزو تقدر اوه تمجيدو بيا اوه هیچه چیه؟ شفت؟ There's the power side. Dara. Umay da dünya sütü. Ay, satıyormuş. Bana da böyle satıyor. Tamam da şu. Bu da işi. Yine? يني Tak ne yapayım? او بخير يشتكي يا بزي هي كيتو يا السيدة هي قوي سامح من قصر جلو سيش او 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 اي تس تس كوز تفوق اوكي دوشه به باشه. خیالانه با آشیرش بکنه. تس بوزاكاش تا این نافش خسی باری؟ تس شنو بیایید عزیزو چاره خبت بی ای طبعا دمش مفتوح دو سیبوری حالا